موضوع این که حقیقت چیست، میخواستم بدونم منظور از حقیقت جهان هستیه یا اینکه حقیقت زندگی چیه؟ حقیقت چیه؟ آیا حقیقت جسم داره؟ رسالت یکیه در جهان است. ما 8 میلیارد رسالت نداریم. اینکه امروز میخوایم درباره حقیقت صحبت بکنیم خودش یک موضوع و مبحثی هستش که برای 12,000 سال آدما به دنبالش بودن. حقیقت چیه؟ و از زوایای مختلف اومدن چیکار کردن؟ حقیقت رو به چالش کشیدن. هر کسی یک نظریه‌ای داده و یه عده دنبالش افتادن که این نظریه رو چیکار بکنن؟ تایید کنن. حالا اینکه این نظریه رو تایید میخوان بکنن برای این بوده بیشتر اونها منافعی داشته توی اون بحث، به خاطر اینکه میتونستن باهاش چیکار کنن؟ درآمدزایی بکنن. به چه شکل درآمدزایی بکنن؟ برید ببینید اونهایی که دارن اینجوری صحبت میکنن. من فقط در مورد آدرس های صحیحی صحبت میکنم که در دل حقیقت وجود داره. اینو همیشه هم دارم همه جا هم تکرارش میکنم و درباره‌اش به شکل‌های متفاوت دارم صحبت میکنم. اما چون این مبحث مجموعاً درباره آدرس‌های صحیح هستش، خواستم برای اولین جلسه‌ای که داریم درباره بحث آدرس‌های صحیح، اولین آدرس صحیح آدرس خود حقیقت باشه. حقیقت چیه؟ حقیقت کجاست؟ حقیقت درباره چی هستش؟ این مباحثی هستش که درباره‌اش میخوام صحبت بکنم. حقیقت چیه؟ آیا حقیقت جسم داره؟ بله. آیا حقیقت قابل لمس، اندازه‌گیری و دیدنه؟ بله. من کاری ندارم که دیگران میگن خیر یا هر چیزی درباره حقیقت صحبت میکنن. من از حقیقت یک تعریف دارم. این حقیقتی که من تعریف میکنم جسم داره. پس شما هر حقیقتی رو که تعریفی براش دارید به من ربطی نداره. پس حقیقت چه تعریفی داره؟ حقیقت یعنی آشکاری هر آنچه در زمین ما داریم تجربه میکنیم. مثالی میزنم برای اینکه براتون آشکار بشه. به عنوان مثال، حقیقت اتم چیه؟ حقیقت سلول بدن انسان چیه؟ حقیقت این که ما داریم نفس میکشیم چیه؟ من درباره این حقیقت صحبت میکنم. حقیقت این که در یک رابطه انسانها ابتدا این همه با هم خوش هستن و بعد با هم میجنگن، برای همدیگه عادی میشن چی هستش؟ حقیقت این که در آسمان ستاره و سیاره و انواع نورها رو میبینیم چی هستش؟ من درباره حقایقی صحبت میکنم که قابل لمس و اندازه‌گیریه. حقیقتی که قابل لمس یا اندازه‌گیری نباشه موضوع بحث من نیست. چنانچه انسان مهربانی هستی و میگید که این یک حقیقت مهربانی کار درستیه و آدرس صحیحی هستش. مهربانی باید در قالب یک موجود باشه. مهربانی یک گیاه، مهربانی حیوانات، یا مهربانی انسانها، یا مهربانی گونه‌های دیگه. مهربانی به خودی خود در این فضای لایتنایی الاف و سرگردان به عنوان حقیقت از نظر من معنی نداره. یعنی بگیم یه مهربانی تو آسمان هست، آقای ایکس اومده از اینجا رد شه،
تنفس کرده، مهربانی رفت توش، حالا شد آدم مهربان. اون به حقیقت مهربانی دست پیدا کرد. ما چنین چیزی رو نداریم در جهان. این که یک نفر آدم دچار مشکلات خاصی هستش برای خودش، میره که مشکلات اخلاقی خاص خودش رو برطرف کنه، میره یه سری کارهای انجام میده روی خودش، مشکلاتش برطرف میشه، میگن به حقیقت دست یافت. حقیقت خود اون فرده، نه در بیرون از اون. این حقیقت از من به هیچ کس انتقال پیدا نمیکنه. حقیقت وجود داره. امیدوارم تونسته باشم این مفهوم تعریف حقیقت رو جا انداخته باشم برای شما. اما موضوع بعدی این که حقیقت آیا یه شکل داره؟ حقیقت رو چه شکلی میبینیم؟ به صورت نور؟ به صورت نور و تاریکی؟ تاریکی و نور؟ تاریکی مطلق؟ چه چیزی در حقیقت وجود داره؟ ببین حقیقت چند شکل داره. حقیقت اون شکلی که خودش دوست داره خودشو به تو نشون بده. حقیقت در حالت دوم اون شکلی هستش که تو دوست داری ببینیش. و حقیقت اون شکلی که خودش در حالت خودش هست. پس ما 3 شکل حقیقت داریم. حقیقتی که خودش دوست داره خودشو بهت نشون بده، حقیقتی که وجود داره به صورت ثابت در زمان صفر، و حقیقتی که تو دوست داری ببینی. اتفاقاتی که در جهان هستی داره میفته، هر اتفاقی توی بحث روابط صحبت ما هستش، هر اتفاقی که داره میفته حقایق توی دسته اول و سومه. یعنی یا حقیقت میخواد خودشو بهت نشون بده، یا حقیقت طوری هستش که تو دوست داری ببینی. به خاطر همین ایجاد تضاد میشه، از تعادل خارج میشه. آدرس صحیح چی هستش؟ ما به چی میگیم آدرس صحیح؟ چرا اسمشو گذاشتیم آدرس های صحیح با پلاک های صحیح؟ شما میخواید برید خونه دوستت در یک شهر دیگه، اما آدرس خونه‌شو نمیدونی کجاست، هیچ لوکیشنی هم ازش نداری. او به شما یک نام میده و یک شماره، میزنی توی لوکیشن، هیچی برات نمیاد. اگرم بیاد یه مدتی میگردی و پیدا نمیکنی. خب میری حضوری وارد اون شهر میشی، میگردی خیابون رو پیدا میکنی. اینا که میگم میگردی زمان میبره دیگه. تو داری زمان و انرژی تو میذاری، هزینه میکنی از خودت، میگردی تا آدرس خیابون رو پیدا کنی. خب حالا یه خیابونی هست با 100 تا کوچه یا 100 تا خیابون فرعی. دونه به دونه خیابونای فرعی رو باید بری تا بتونی از خیابون فرعی اون کوچه رو پیدا کنی. چقدر صرف انرژی میکنی؟ چقدر زمان میبره؟ باید شاید 99مین خیابون فرعی باشه، شاید 100می باشه، شاید 20می باشه، شاید اولی باشه، تو نمیدونی. و در اکثر مواقع آدم ها آدرس هایی که بهشون داده میشه برای تحکیم روابط رو
آدرس ها رو میرن، بعد از یه مدت خسته میشن و میگن که این رابطه دیگه درست شدنی نیست و هرچی هم که رفتیم مشاوره تحقیقات جوابگو نبود و تمام. ممکنه 2 تا کوچه دیگه بوده. کوچه رو پیدا میکنی، میشه کوچه 38م. میری داخل خیابون فرعی 38م، میبینی که اونجا 3 تا کوچه داره. 1 2 3. خوشحال میشی، نگاه میکنی، میبینی که یه پلاک داری، میگردی دنبال پلاکه. تو هر 3 تا کوچه پلاک های متفاوتی وجود داره که اصلا چنین شماره پلاکی نیست. چه کار میکنی؟ در اکثر مواقع رها میکنن. فقط یه اشتباه این وسط اتفاق افتاده بوده. عدد پلاکی که داده شده بود 1 عدد کم و زیاد شد. تو هرگز به خونه دوستت نمیرسی. خب خونه دوست کجاست؟ آدرس های صحیح باید پلاک های صحیح هم داشته باشن. خب اگر پلاک صحیح نداشته باشی تو نمیرسی. حالا هی به من بگید که ما در جستجوی حقیقت به حقیقت رسیدیم. من میگم مبارکتون باشه، خب به حقیقت رسیدید. دنبالتون هم نمی کنم. به حقیقت رسیدید دیگه. اما چنانچه به پلاک نرسیده باشید، شما چیزی که میخواستید رو به دست نیاوردید. اطلاعات به دست آوردید. میایید میرید پای یک صحبتی کلی اطلاعات به دست میارید که وقتی میخواید بیاید بشینید جای من، خیلی بهتر از من میتونید سخنرانی کنید. خیلی بهتر از من میتونید حرف بزنید. خیلی شمرده تر، خواناتر، ادبی تر. عالی. فقط وقتی از پشت میز رفتی کنار، حالت چطوره؟ آیا تونستی پلاک درست رو خودت پیدا کنی؟ به این میگن حقیقت. اونجا وقتی پلاک درست رو پیدا نکنی، معنیش اینه که شما حقیقت رو یا در جستجوی اون چیزی بودی که خودت میخواستی، یا حقیقت اونجوری که میخواسته خودش رو بهت نشون داده. درباره یه حقیقت سوال بپرسید که من با یک مثال بتونم براتون کاملتر توضیح بدم. یه سوال بپرسید: چه حقیقتی هستش که دربارش میخواید بدونید که اونو ما به چالش بکشیم دربارش صحبت کنیم؟ بفرمایید. حقیقت خود انسان رو توضیح بدید و مثال بزنید. یه مقداری این سوالتون زمان زیادی میبره، چون داریم در مورد یک پایه صحبت میکنیم. یک انسان وقتی در جستجوی یک حقیقتی میگرده، چه حقیقتی براش سواله؟ در جستجوی چی هستی؟ اونو بپرس. من انسان در جستجوی چی میتونم باشم که تا حالا رفتم در جستجوش قرار گرفتم؟ شما میخوای بپرسی؟ بفرمایید. استاد میخواستم بدونم که اینی که همیشه دارن از رسالت انسان میگن، حقیقت این رسالت انسان برای چیه؟ یعنی انسان برای چیزی واقعا اومده؟ اون رسالتی که واقعا میگن حقیقت داره؟ خب شما درباره رسالت چی میدونی؟ به شما چی گفتن؟ اون قدری که میگن که توی پیج های مختلف، اساتید مختلف میگن که هر کسی بهر یک رسالتی روی زمین اومده
که باید اون رسالت رو انجام بده. اون رسالت نه شغل هستش نه چیز دیگه‌ای. یه رسالتی هستش که من هر چقدر که گشتم مفهوم خود این رسالت رو، حقیقت خود این واژه رسالت رو هیچ وقت درکش نکردم. مثلا سر یه کلاسی میرفتم که NLP بود و یه خانومی اونجا بود که استاد دانشگاه بود. بعد استاد برگشت بهش گفتش که استادی که اونجا NLP تدریس میکردن برگشتن بهشون گفتن که رسالت شما آشپزی هستش خانم. و من اینو هیچ وقت درک نکردم که رسالت یعنی چی. بعضی از اساتید میگن که رسالت یعنی این که شما یک کمک خاصی در جهان، یک خدمت خاصی ارائه بدین. اما باز هم برای من این قضیه رسالت خیلی گنگه و حقیقتش رو نمیفهمم که چی هستش. مرسی، ممنونم که موضوع رو مطرح کردی. یه خواهشی هم ازتون بکنم، از این به بعد که خواستید توضیحی بدید، صحبتی بکنید، از یک مجموعه یا گروهی اسم نبرید، به دلیل اینکه هر کسی در تلاش این هستش که به انسانها کمک کنه و آدرس هایی رو بده. حالا اینکه آیا خودشم به اون پلاک درست رسیده یا نرسیده، اون به خودش مربوطه. من درباره آنچه که دریافت کردم و ازش استفاده کردم و به نتیجهش رسیدم صحبت میکنم. من در مورد چیزی که خونده باشم یا در جایی به من گفته شده باشه صحبت نمی کنم. خیلی سال پیش، شاید حدود 30 سال پیش، شاید هم بیشتر، خیلی بیشتر از اون، دورانی بود که من هم در جستجوی رسالتی بودم، چون به من گفته شده بود که رسالت، حقیقت در هر سه شکلش حقیقته. فقط 2 تا از حقیقت‌ها باعث میشه که تو زمان انرژی زیادی هدر بدی و یه دونش زمان انرژی کمتری. میتونه 20 سال، 30 سال، 40 سال، 50 سال، 70 سال عمر تو بگیره برای اینکه یک حقیقتی رو اون طوری که هست ببینی، نه اون طوری که بهت گفتن، نه اون طوری که خودت دوست داری ببینی. رسالت میخوایم آدرس صحیحشو و پلاک صحیحشو داشته باشیم. حقیقت رسالت چیه؟ هم کتاب خوندم، هم پای بحث اساتید مختلفی نشستم و خیلی صحبت‌ها درباره رسالت شد. کتاب‌های بسیار متعدد زیادی خوندم و دوست داشتم اون چیزی که اونها میگن یا تو کتاب‌ها نوشته شده با خودم تطبیق بدم. آیا رسالت من آشپزیه؟ آیا رسالت من معلمیه؟ آیا رسالت من آهنگریه؟ آیا رسالت من ثروتمند شدن و پول پخش کردن بین مردمه؟ آیا رسالت من نگهداری از پدر و مادرمه؟ آیا رسالت من زاد و ولده و تولید فرزنده و اینکه اونها رو موفق بکنم؟ همه اینا رسالت هایی بود که به من گفته بودن حقیقت، که این حقیقته. و یه تعدادیش هم رسالت هایی بود که من دوست داشتم، اینم یه حقیقت. هر دو رسالت رو، همانچه که اونها گفتم، همانچه که خودم حقیقتش رو میدونستم، رفتم و سالها به تک تک رسالت ها رو مطالعه کردم. سالها مطالعه کردم بچه‌ها، واقعی میگم. من وقت گذاشتم، زمان گذاشتم، انرژی گذاشتم و پول خرج کردم بابتش، پول فراوان، تا بالاخره
بدونم کدوم رسالت با من همخوانی داره. در عین حالی که داشتم مباحث دیگه ای رو در آدرس های صحیح و پلاک های صحیح جستجو می کردم، این آدرس و این پلاک هم جستجو می کردم. یه نقطه ای از یک حقیقتی برام آشکار شد و اون این بود که رسالت چیه؟ رسالت چیه؟ که من میخوام رسالت خودم رو پیدا کنم. رسالت رو کی داده؟ بابت چی داده؟ چرا داده؟ من اختیار دارم هر رسالتی دوست دارم داشته باشم، یا نه از قبل گفته شده که این باشی، یا از قبل انتخاب کردم که این رسالتم باشه، بعد اومدم اینجا یادم نمیاد. باید تلاش کنم که یادم بیاد که رسالتم چیه. اینها همشون آدرس های درست با پلاک های نادرست. چرا میگم آدرس های درست و پلاک های نادرست؟ حقیقته. ما رسالتمون رو میدونستیم، اومدیم به این زمین با این جسم، ما رسالت هامون آماده شده، ما حق انتخاب داریم برای رسالتمون. فقط یک چیزی رو بدونید، ما یک ماشینیم. این حقیقتی هستش که باید ازش با خبر باشید. ما یک ماشینیم و منی که دارم الان با شما صحبت میکنم این ماشین رو در اختیار دارم. این سوال اون دوستمونه، انسان. من این ماشین رو در اختیار دارم. چرا این ماشین رو درست کردم و اومدم برش داشتم برای خودم که باش چی کار کنم. این که من کی هستم بحث ما نیست. این که من برای چی این ماشین رو انتخاب کردم میشه رسالت. از کجا این تعریف رو میکنم؟ چرا این تعریف رو میکنم؟ به خاطر اینکه هر کسی که رسالت رو تعریف میکنه همین جوری بهش میگه. آدرس صحیحه. رسالت یعنی برای چیزی که اومدی رو زمین. خب جسم که رو زمین بوده نبوده؟ چی رو زمین اومده؟ من. پس رسالت درباره منه، نه درباره ماشین. این یه آدرس صحیح تره. درست؟ این آدرس صحیح تره. رسالت برای ماشین نیست، رسالت برای منه. پس یه قسمتی از رسالت هایی که مربوط میشه به ماشینی بودن حذف میشه. پس من نیومدم برای اینکه برای ماشین های دیگه باشم. چون من این ماشین رو ترکش میکنم و میرم. منی که اومدم برای یک رسالتی این ماشین رو ترک میکنم و میرم. پس رسالت مال ماشین نیست. ماشین ابزاری هستش که به من کمک میکنه تا من بتونم به رسالتم در زمینی که اومدم برسم، در این زمان و در این مکان و در این موقعیت. خب حالا حقیقت چگونه دیده باید بشه؟ اون همینه. این دیده شدن حقیقته، این آشکار شدن حقیقته. حقیقت یعنی این، نه اون چیزی که میگن. چون هر کسی که حقیقت رو هر جوری که تعریف میکنه باید بتونه حقیقت رو
خودش به نمایش بذاره و اون چیزی که داره دربارش صحبت میکنه هست. این موضوعیه که دربارش باید بحث بشه. یا اینکه تو دنبال حقیقت هستی، آیا اون حقیقتی که تو دنبالش هستی همون حقیقتیه که الان تو براش رو زمین اومدی؟ و کی میگه که کی روی زمین برای چی اومده؟ این که ما بیایم بگیم که عزیزان من حقیقت تو رو میدونم، از کجا فهمیدم دیگه بهت نمیگم، این یه رازه که من میدونم، اما میدونم حقیقت تو اینه، تو باید آشپز بشی. حالا طرف مثلا پروفسور فیزیکه، حالا باید پروفسور فیزیکیشو کنارش آشپزی کنه، یعنی آدرس حقیقت اشتباهی رفته. این اومده روی زمین این جسم رو انتخاب کرده برای اینکه آشپزی کنه تا بتونه غذایی رو بپزه برای جسم‌های دیگه. آیا فکر نمی کنید که این قسمت متعلق به انتخابات ماشینه؟ انتخابای ماشین فرضیه هایی براش وجود داره، اما یک حقیقت در او ثابته. ماشین هم حق انتخاب داره. خب پس چطور میشه حالا این ماجرا رو به درستی تعریفش بکنی؟ آدرس درسته، تو باید آشپز بشی. آش کیو باید بپزه؟ حالا خوراک برای کی باید درست کنه؟ اینو بگی، پلاک درست. اینی که تو پروفسور فیزیک شدی، اگر داری 100% انرژی تو میذاری توی آزمایشگاه برای اینکه پول در بیاری، تو رسالت داری که 50% انرژی تو بذاری برای آموزش و هر آنچه که توی تحقیقات در آزمایشگاه به دست میاری رو انتقال بدی. تو باید بتونی به چند نفر آموزش بدی، آش اونها رو باید بپزی. این پلاک رو نمیگم. طرفم میره تا آخر عمرش من آشپزم، من فیزیکدانم، من آشپزم، من فیزیکدانم، من آشپزم، من فیزیکدانم. من یه کلیپی دیدم از انیشتین که ازش سوال کردن که اگر نمیخواستی دانشمند بشی چی کاره میشدی؟ گفت موسیقیدان. خب یعنی اون بنده خدا هم توی بحث رسالت اینجوری گیر افتاده بود. موضوع خیلی مهمیه. خب پس چی کار باید بکنی؟ برنامه چیه؟ برنامه اینه، پلاک صحیح رو پیدا کن. شما رسالت دارید در روی زمین به کمک جسم. وقتی که بر جسم مسلط شدی و کاملا 100% در اختیارش گرفتی، شما چیکار بکنید؟ برید به دنبال کاری که به خاطرش اومدید رو زمین. خب یک سوال برای من پیش اومد. 8 میلیارد انسان روی زمین هستیم، یعنی 8 میلیارد رسالت. بعد نمیشه که رسالت منو 100 نفر دیگه انجام بدن؟ مثلا قرار بوده من رسالتمون طلا فروش بشم، حالا نمیشه بقیه طلا فروشی کنن اون رسالت من انجام ندم؟ دیدم در اینجا هم یه پلاک اشتباه هست. رسالت یکیه در جهان است. ما 8 میلیارد رسالت نداریم. یک رسالت بیشتر برای ما که این جسم رو انتخاب کردیم روی زمین اومدیم نیست. خب متوجه شدید
حقیقت و معنای حقیقت رو تا اینجا متوجه شدید؟ اگر سوالی دارید بپرسید تا بریم ادامه مبحث پلاک‌های صحیحمون. کسی سوالی داره؟ بله؟ استاد در رابطه با همین رسالت یکی از مسائلی که مطرح میشد مثلا میگفتن که اونجایی که حالت خوبه شوق و ذوق برای یه چیزی داری اون رسالت توه. اینو هم ممنون میشم که بفرمایید که سوالای ما تموم شد. سپاسگزارم از سوال خیلی قشنگی که کردی. ببینید عزیزان، یکی از مباحث حقیقت آنگونه که وجود داره. حقیقت درباره آنچه وجود داره. یه مثال میزنم تا مفهوم این صحبتی که کردی رو درک بکنی. من یه آتش اینجا برپا میکنم، شما زغال سرخ این آتیش رو به دستت بگیر. چه اتفاقی پیش میاد؟ یا میسوزی یا تمریناتی انجام دادی روی جسمت که نسوزی. مثل اونهایی که از رو آتش رد میشن، مثل کسانی که از توی آتش رد میشن و نمیسوزن. یه سری تمریناتی انجام دادن، یه سری کارهای انجام دادن روی جسمشون، مسلط شدن به جسمشون و میتونن نسوزن. اونی که میسوزه حقیقت زغال چیه؟ سوختنه. و اونی که نمیسوزه حقیقت زغال چیه؟ نسوختنه؟ نه، بازم سوختنه. او هست که از جسمش استفاده میکنه و نمیسوزه، یعنی به جسمش آسیب نمیرسه. آیا حقیقت زغال سرخ کتمان میشه؟ آیا پنهان میشه؟ شما هر جور میخواید رسالت رو تعریف کنید، یه حقیقت در مورد رسالت وجود داره و اون این هستش: برنامه‌ای که من اومدم این جسمم رو انتخاب کردم تا روی زمین اون برنامه رو اجرا کنم و بعدم که بازگردم درباره اون برنامه باید چیکار بکنم؟ مورد نقد و بررسی قرار بگیرم. کجا؟ در کتاب روح پدر گفتیم، تو لایه‌های زمان. معنیش یعنی چی؟ بعداً در کتاب روح پدر رو توضیح بدیم. معنی این که ما از این زمین جسممون رو ترک کنیم، در لایه‌های زمان هستیم، یعنی چی؟ بسیار خوب. اما این که رسالت ما 8 میلیارد انسان روی زمین یکی باشه و اینقدر اسیر و دربدر یافتن رسالتمون نباشیم. ما 8 میلیاردیم دیگه، 8 میلیارد جسم انتخاب کردیم که اینجا چیکار کنیم؟ کنار هم باشیم. یک سری زندگی رو انجام میدیم به عنوان ماشین، فعالیت هایی میکنیم برای این ماشین، به هم کمک میکنیم در قالب این ماشین. همه اینا ماشینه. ازدواج میکنیم، متولد میشیم، بچه به دنیا میاریم، به هم محبت میکنیم، یعنی ماشین به ماشین، همش ماشینه. یعنی شما مثلا موجودی که جسم نداره، این که به تو محبت بکنه، اگر به کسی هم بگی میگن که یه چیزیش میشه. خب پس همه چیز در قالب ماشینه. پس رسالت کجا میره؟ یعنی با مرگ ما رسالتمون تموم میشه
آیا اگر من یک کاری رو انجام بدم که بابتش خوشحالم، یعنی دارم رسالتم رو انجام میدم؟ یعنی آدمی که اعضای بدن انسان میگیره، میکنه، میبره، میفروشه، تبدیل به پولش میکنه و اون انسانه رو میبره میشوردش یا نمیشوردش، نمیدونم، میسوزوندش، بعد ناپدید میشه اون یه انسانه. رسالت اونی که سوخت و پود شد چی میشه؟ بعد این خوشحاله از این که این کارو کرده، بعدم که میگیرنش دادگاهیش میکنن، چرا گوشت اون یارو رو خوردی؟ چرا توی یخچالت گوشت آدمه؟ بعد میخنده، قشقش میخنده، حالش خوبه، عالیه، توپل مپل، سرخ و سفید. این که حالش خوبه، یعنی داره رسالت چی انجام میده؟ آدم کشتن، زمین رو از بین بردن، رسالتشه؟ طبیعیه این رسالته؟ یعنی یه عده میان برای اینکه یه عده رو آسیب بزنن، یه عده میان که از یه عده آسیب ببینن، بعد این میشه رسالت. این شکلایی از حقیقته که حقیقت دوست داره ما درباره‌اش بگیم. خب پس ملاک رسالت خوشحالی، شادی، شادمانی یا غم و ناراحتی نیست. طرف اومده مادر پیرشو نگهداری میکنه، چرا ازدواج نمیکنی؟ مادرم پیره، اگر ازدواج بکنم یه خانومی میاد تو زندگیم که میتونه مثلا آسیب بزنه مثلا به مادرم، من نباشم. خب اینا حقیقت از کجا نشأت گرفته؟ این چه آدرس ناصحیحیه؟ چنانچه یه خانومی بیاد و اون خانوم با عشق به مادرت رسیدگی بکنه، 2 نفر بهتر نیست تا 1 نفر؟ نه، من رسالتمو در جهان پیدا کردم، به مادرم برسم. رسالت نباید نابود بشه. قانون رسالت اینه که از بین نمیره، بوده، هست، خواهد. با مادرت میمیره، رسالت تموم شد. حالا میخوای چیکار کنی؟ بی رسالت شدی تو زمین. حالا برو خودتو بنداز توی اقیانوس، کوسه بخورده، چون بی رسالت شدی. تو اومده بودی برای رسالت دیگه، رسالت تموم شد دیگه، برو بمیر دیگه. نه، یه رسالت جدید. آقا هر کس با یه رسالت اومده دیگه. پکیج رسالت که نداریم ما، که این رسالت نشد رسالت بعدی. ببینید این آدرس های ناصحیح هستش که ذهن و روح و جسم رو خسته میکنه. بعد آدما ول میکنن، میگن آقا ما رسالت چیه؟ بذار بریم زندگیمونو بکنیم. باز هم درد میکشن چون زندگی نمیکنن. در خونه همسایتو بزن که داره خیلی میخنده، یه چند دقیقه بهش بگو بیا تو چشای هم نگاه کنی، ببینید بازم میخنده؟ مگر اینکه مست باشه. من تست کردم که دارم میگم، نه 1 نفر، نه 2 نفر، نه 3 نفر، نه 100 نفر، من هزاران نفر. من در خیابان، در اتوبوس، در هواپیما، در قطار، در همسایگیمون من پرسیدم، در مشاوره هام. پس حقیقت رسالت آنگونه که وجود داره باید با پلاک درستش بریم. هر تعریفی که داریم، اما یک تعریف مطلقه، این که من یک رسالتی با خودم آوردم داخل این جسم که با کمک این جسم بتونم به اون رسالتم عمل کنم. و بعد از اینکه این جسم رو ترک کردم، اون دوستانی که کمکم کردن تا بیام اینجا میان میزنن رو شونم، میگن سلام رفیق، چطوری؟ با رسالت چه کار کردی؟ تونستی روی زمین بهش سرعت ببخشی؟ حالا میخوای با رسالتت چه کار کنی؟
به کجا رسوندیش؟ اگر به رسالت عدد بدیم، مثلا رسالت من از 1 تا 90، من به 90 که برسم رسالتم کامل شده. خب من در یک جایی دارم زندگی میکنم و رسالتم رو چیکار میکنم؟ روش کار میکنم. بعد بهم میگن که یه تایمی بهت دادیم زمانی، میری روی زمین یه جسم انتخاب میکنی، چنانچه بتونی اون جسم رو در اختیار خودت قرار بدی، چون خیلی فاکتورها وجود داره که اسم اون فاکتور از فا، یه نیروی به نام فا وجود داره که این نیرو در جسمه و نمیذاره که تو به رسالتت برسی. چنانچه بتونی برش مسلط بشی، شما میتونی به صورتی فشرده تا 10 و رفتی، از 10 تا 90 80 تا دیگه مونده، میتونی تا 80 تای بعدی رو بری. اگر نه، حداقل اگر اینجا 400,000 سال، 200,000 سال اینجا بودی، 500,000 سال اینجا بودی و از 1 تا 10 رسیدی، ظرف مدت کوتاهی در زمین که در یک چشم به هم زدن هستش، میتونی 10 تای دیگه اضافه کنی، 20 تای دیگه اضافه کنی، 30 تای دیگه اضافه کنی و شاید 80 تای دیگه اضافه کنی و تو به 90 برسی، رسالتت کامل شد. بعد چی میشه؟ اونم در جاهای دیگه میبینی چی میشه، چون موضوع مبحث دیگه ای هستش که برمیگرده به یه قسمت دیگه ای از صحبت هامون که در مال دوران آتلانتیسیا هستش و در مورد مبحث جاودانگی هستش که اونجا در موردش صحبت میکنیم. خب از 1 تا 80، از 10 تا 80 ما چه کار میکنیم؟ میایم رو زمین برای رسالت 8 میلیارد انسان. انتخاب میکنم میان، انتخاب میکنم میان، انتخاب میکنم میان. جسم‌های مختلف میگیرن، جسم بیمار میگیره، جسم زن میگیره، جسم مرد میگیره، جسم‌های کوتاه مدت میگیرن. بعضیا جسم انتخاب میکنن در کوتاه مدت هستش، بعد میبینن که این جسم نمیتونه اونا رو به اون رسالت برسونه، سریع جسم رو ترک میکنن. اونا همون نوزادان یا کودکان کوچیکی هستن که جسم رو ترک میکنن. خب درسته که اون جسم یک سری آموزش ها پیامدها داره برای اون خانواده، اما رسالت اصلی وقتی با این جسم امکان پذیر نیستش ترکش میکنه. خب برای اینکه یک جسم دیگه رو انتخاب بکنه تا بتونه به اون رسالت برسه، همه در تلاش برای رسیدن به رسالتشون و اما آدرس های صحیح و پلاک های ناصحیح باعث شده که طرف تمام عمرش رو تلاش میکنه، خیلی هم خسته میشن رهاش میکنن و عمرشون پایان میپذیره و جسم رو ترک میکنن و میرن و اونجا ازشون پرسیده میشه که چه کردی؟ میگه این کارو کردم. میان نگاه میکنن تابلو اعلاناتشو، میبینن که درباره رسالتش مثلا از 11 میخواسته بره، شده 11 و نیم، شده 13، شده 15. چرا؟ طرف خیلی تلاش کرده، شاید 70 سال تلاش کرده برای رسالتش و فکرم میکرده دقیقاً داره رسالتش رو انجام میده، اما یه پلاک اشتباه بوده. رسالت من و رسالت شماهایی که اینجا نشستی همه یکیه. رسالت ما با هم فرق نمیکنه، جسم هامون متفاوته به دلیل اینکه پدر مادر هامون هم متفاوتن. خب شکل و شمایلمون، جنسیتمون بر اساس اون ابزارهایی که ماشین داره انتخاب میکنه، جنسیتو انتخاب میکنه، شخصیتو انتخاب میکنه، اخلاقیاتو.
ماشینه داره این کارو میکنه. به زودی زود جهان شاهد انسان نماهایی هستش که مثل من و تو هن و تو هرگز نخواهی فهمید که اون تو نیستش. فقط یه موضوع هستش و اون این که او فقط یه ماشینه. رسالت اون ماشین چی میشه تکلیفش، توی یوتیوب های دیگه هم دربارش صحبت میکنم. برید چک لیست ها رو مطالعه بکنید. من اونجاها صحبت میکنم دربارشون، آشکارسازی میکنم برای اینکه شفاف بشه، پلاک های صحیح مشخص بشه. این حقیقت وجود داره، چه ما خوشمون بیاد چه خوشمون نیاد، یک رسالت است. و اینکه آیا ما میتونیم یه روزی اون یک رسالت رو بفهمیم؟ آیا من راز اون یک رسالت رو فهمیدم؟ آیا به این حقیقت پی بردم که رسالت من و همه شما چی هستش؟ آیا میتونم کمکتون کنم برای این که شما هم با آدرس‌های صحیح به پلاک صحیح برسید؟ آیا تونستم حقیقت آنگونه که وجود داره رو براتون با آدرس صحیح و پلاک صحیح نشون بدم؟ این با شما، این قضاوت شماست و سوالاتی که توی جلسه بعدی میتونید از من بپرسید، نه درباره اینکه آیا من رسیدم یا نرسیدم. من درباره شما صحبت میکنم. ابتدا حق تقدم با شماست. اینکه من چگونه به این حقیقت دست پیدا کردم، این حقیقت نه با جادوگری بهش میرسید نه با حرکاتهای دیگه. من یه آدم عادی هستم مثل همه انسان‌های روی زمین. حداقل 7 میلیارد و نیم آدم رو زمین داریم که عادی هستن. بقیه یه سری کارایی میکنن، ما هیچ کاری نمی کنیم. اما حقیقت و اون شکلی که وجود داره پیدا میکنیم. نه اون شکلی که به من بگن، نه اون شکلی که من دوست داشته باشم ببینم. چون حقیقت اونجوری که دوست داشته باشم از تربیت من میاد، از آموزشایی میاد که پدر و مادرم به من دادن. خب مشخصه که من به دنبال چه حقیقتی میگردم. حقیقت والاتر حقیقتیه که خودش میخواد خودشو به من نشون بده. اون موقعی که من دیگه بی‌طرف و بی‌قضاوت میشم نسبت به خودم و آموزش ها و به حقیقت اعلام میکنم که تو خودتو به من نشون بده، اون موقع سردرگمی ها بیشتره و گرفتار میشید در یک ظلمت. چون هر روز حقیقت به شکلی نمایان میشه که تو رو سردرگم میکنه. چه شکلی؟ مثال اون پیرزن و اون پسرش رو بزنم. همون طوری که اون پیرزن و اون پسر با هم زندگی میکردن، اون پسر درباره مادرش یه روزی میگه رسالتمه، یه روزی میگه خسته شدم، یه روزی یه دختری عاشقش میشه میگه چرا ازدواج نکنم، یه روزی اون دختر بچه دار میشه و این پسر درد میکشه میگه نمیدونم اون کسی که به من این رسالت دادی ای کاش نمیدادی، در حالی که هیچ کسی این رسالت به تو نداد. تو حقیقت رو با پلاک اشتباه رفتی.
همین. پس به جای اینکه عمرتون رو بذارید برای اینکه حقیقت رو در شکل‌های متفاوت خودش هی تعریف کنید، هی پیچیدش کنید، حقیقت باید آزادش بذاری میاد به سمتت. و درباره یه موضوع مثل رسالت و تو هستی که یک انسان هوشمندی حقیقت رو با پلاک درستش دریاب و چنانچه حقیقت تو باعث درد داداشت میشه، اون حقیقت درست نیست. اگر رسالت تو باعث اذیت آزار همسرت میشه، اون رسالت درست نیست. اگر رسالت تو باعث آزار دانش آموزات میشه، آقای معلم، خانم معلم، اون رسالت تو داری با پلاک اشتباه میری. اون حقیقت نیست. حقیقت به کسی آزاری نمیرسونه، به هیچ کس، حتی یک نفر روی زمین نباید بهش آسیب برسه و درد بکشه، حتی یک نفر. اگر حقیقت‌های شما کسان دیگر رو اذیت میکنه، حقیقت نیست. شما آلوده به فا هستید. برای شما شکلی رو نمایان میکنه در زمین که فکر میکنی به خود حقیقت رسیدی. بعد 70 سال تلاش میکنی برای اون حقیقته، بعد میری اونور، رفیقات میزنن رو شونت، میگن که نه نبوده. ما که بهت گفتیم نبوده. ما که بهت پلاک درست رو دادیم، چرا مقاومت کردی؟ بعد میگه چون 60 سال ازش گذشته بود، گفتم دیگه نمیتونم برگردم از دوباره. من عمری ازم گذشته بود. هر موقعی که حقیقت واقعی رو دریافت کنید، شما راز صحیح جاودانگی رو با پلاک درستشون پیدا میکنید. روزگارتون خوش باشه. شاد باشید. بدرود.